بسم الله الرحمن الرحیم. برادران و خواهران، یک روز شما میفهمی که دنیا بازیچه بوده، این دنیا بازی بوده، این دنیا سراب بوده. یک روز شما که متوجه میشی، لیکن او روز متوجه میشی که او روز نیست، بلکه شب است، شب اول قبر است، که شما متوجه میشی که واقعا ما در دنیا چقدر طرف دنیا توجه دادم، طرف از خود که ما توجه ندادم. آیت الله بهجت بزرگوار میگه یک روز میفهمی که این دنیا فانی بوده و واقعا در این دنیای فانی ما کینه کدو، ما بغض کدو، ما عداوت، دشمنی، کین، تهمت، غیبت، چغلخوری، ما چی گناه ها که در دنیای بازیچه که نکدم. ای کاش ما کد مردم مهربان مو بودم، ای کاش ما کد والدین خو مهربان مو بودم، ای کاش ما گناه که نمیکدم. از خاطر امروز دنیا ما چقدر تنشن میگیری، از خاطر امروز دنیا ما چقدر استرس میگیری، از خاطر امروز دنیا چقدر مبتلا به انگزایتی کست میشی، در حالی که کل من علیها فان و یبقى وجه ذلك ذی الجلال والاکرام. تمام دنیا کست فانی هست، فقط وجه پروردگار عالم، فقط قدرت خداوند متعال در دنیا کست باقی ممنه و ذات پروردگار عالم هست. لذا ای کاش ما خوش اخلاقی میکردم، ای کاش ما گناه کس نمیکردم، ای کاش ما وقت ضایع نمیکردم و آخری هدف خورا و آخری مقصد خور که است دنیا قرار نمیدادم. انشالله که خداوند متعال او دنیا از ما رست کنه و مو در این دنیا که یک پول است، یک واسطه هست توسط از این دنیا مودزو مقامای بلند کسی برسه که اولیاء الله رسیده و اهل بیت علیهم السلام رسیده، در اونجا کسی برسی و توجه داشته باشی. خداوند متعال ما شما توفیق بده این نکات که گفتم برایش عملم کنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.